درود بر همه عزیزان، خوش اومدید به کانالم. مرید از انبافتنی. آموزش بافت این باندانای بسیار زیبا رو داریم که شما میتونید حتی این رو به شکل اشارپ هم ببافید. فقط این بند دو قسمت رو ندید و بافت به این شکل و زیبایی هستش. حتما قبل از اینکه ویدیو رو ببینید لایک و کامنت برام بذارید، به هم انرژی بدید و اگر همین الان وارد پیجم شدید حتما کلید سابسکرایب رو فعال کن. کلی آموزش رایگان داخل پیجم دارم و اینکه من پیج اینستام هم میذارم. فقط کافیه همین مرید از انبافتنی رو داخل اینستا هم سرچ بکنید، به راحتی من رو پیدا میکنید که بتونیم اونجا هم با هم در تماس باشیم. خب بریم با هم آموزش رو ببینیم. برای بافتش من دارم از قلاب شماره 3 استفاده میکنم. نخم هم ضخامتش این هست. شما اگر خواستید که برای بهار و تابستون ببافید از نخهای کتان استفاده بکنید که برید کاوا فروشی در اختیارتون میذارن، مثلا مثل غزال فوق العاده است، بهش کتان هستش، خیلی خوشگل میشه چون یه نخش هم ضخامتش کم هست، قشنگ و شکیل در میاد. و اینکه اگرم خواستید که موهردار ببافید از آلیز آنگورا گلد استفاده بکنید. من برای اینکه بخوام حلقه ایجاد بکنم میام 7 زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 و حالا میام به اولین زنجیره یک پایه کوتاه میزنم. داخل این فضای 7 زنجیره رو من 7 پایه کوتاه میزنم. 2 3 4 5 6 و 7. بعد از بافت 7 حالا بیام 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، 2 دور نخ و میام این قسمت حلقه 3 تا پایه دوبل دیگه که با این یعنی در واقع 2 تا میبافم که با اون 4 تا زنجیره میشه 3 تا. 2 تا زنجیره میزنم، حالا این بار 4 تا پایه دوبل میبافم. 1. بچه من این نخ رو از قبل داشتم، فقط میدونم ناکوه ولی نمیدونم چه مارکی. 2. یه حالت براقی قشنگی داره. شما حتی با کاموای آلیز دیوا هم چون حالت سیلکی داره خوشگل میشه. 2 تا زنجیره، دوباره 2 دور نخ روی قلاب و 3 تا پایه دوبل میبافم، 2 تا پایه دوبل میبافم، سومی رو به این شکل میکنم. میام روی اولین پایه کوتاه به این شکل و سومین پایه رو میبافم. ببینید 3 تا پایه دوبل این قسمت، 3 تا پایه دوبل در آخر و 4 تا وسط. کار رو برمیگردونم برای رجبت و میام اینجا 1 پایه کوتاه این قسمت، 1 پایه کوتاه میام اینجا 4 تا زنجیره معادل 1 پایه دوبل و 2 تا دیگه میبافم. 1 و 2. 2 تا زنجیره میزنم و دوباره 2 دور نخ روی قلاب و 3 تا پایه دوبل میبافم. بشه. حالا میام 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. میخوام برگ ببافم. یه دور نخ روی قلاب میام، زنجیره اول رو کاری ندارم، میام از زنجیره دوم یه پایه در میارم، بعدی یه پایه در میارم، بعدی یه پایه و بعدی یه پایه. حالا شروع میکنم به این شکل پایه ها رو دونه دونه میبافم به این حالت. حالا کار رو برمیگردونم. ببینید به اولی کاری ندارم، دوباره یه دونه نخ روی قلاب میام اینجا، دوباره یه دونه
2 3 و 4 و حالا دونه دونه به این شکل میگیرم و میبافم. دوباره 1 2 3 4 5 تا. اولی رو کاری ندارم، یه نخ روی قلاب میام از روی دومی به این شکل میگیرم به این حالت. حالا 6 تا 2 4 6 تا من الان دونه دارم، دوباره به این شکل دونه دونه میگیرم و به این حالت میبافم. دوباره کار رو برمیگردونم یه نخ روی قلاب میام به این شکل 1 2 3 و 4 و حالا دونه دونه به این شکل میگیرم و میبافم. حالا دو دور نخ روی قلاب میام این قسمت توی فضای 2 زنجیره دوباره 3 تا پایه دوبل، 2 تا زنجیره، 2 دور نخ و دوباره 3 تا پایه دوبل میبافم. به این شکل. حالا میام رج بعد کار رو برمیگردونم روی دومین پایه یه پایه کوتاه، دوباره یه پایه کوتاه، همینجا 4 تا زنجیره، دوباره 2 دور نخ روی قلاب میام یک پایه دوبل، 2 پایه دوبل که با این میشه 3 تا، 2 تا زنجیره، دوباره 2 دور نخ روی قلاب. بچه من نخم رو درست کنم برگردم. دوباره 2 دور نخ روی قلاب و یک پایه، 2 پایه و 3 پایه دوبل میبافم. حالا این بار میام 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا زنجیره میزنم. میام ما بین این 2 تا برگ میام این قسمت یک پایه کوتاه میزنم. دوباره میخوام برگ رو اجرا بکنم. پس 1 2 3 4 5 تا زنجیره، دوباره نخ روی قلاب، اولی رها، میام روی 4 تایی بعدی 2 3 و 4 و حالا 2 تا 2 تا یکی میکنم. به این شکل. دوباره نخ روی قلاب کار رو برمیگردونم، شروع میکنم به این شکل میگیرم 1 2 3 و 4، دوباره 6 تا نخ به این شکل میبافم. دوباره 1 2 3 4 5، یه دور نخ روی قلاب میام از روی دومی 4 و حالا دوباره نخ‌ها رو به این ترتیب عبور میدم. دوباره نخ روی قلاب میام 1 2 3 و 4 و بعد دونه دونه به این شکل میگیرم و میبافم. حالا میام به اینجا 2 دور نخ روی قلاب و پایه دوبل 3 تا
تا زنجیره، دوباره پایه دوبل. به اندازه 3 تا. به این شکل. کار رو برمیگردونم و شروع میکنم روی پایه دوم یه پایه کوتاه و بعدی یک پایه کوتاه. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، دوباره دو نخ روی قلاب و میام به این شکل. 3 تا پایه دوبل، 2 تا زنجیره و دوباره این قسمت. سه تا پایه دوبل میافم به این شکل. میام حالا مثل اینجا 9 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 تا زنجیره. میام دوباره این قسمت وسط این دوتا برگ به این شکل میگیرم، یک پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 دوباره این برگ رو تکرار میکنم، انجام میدم، برمیگردم. خب من برگم رو بافتم، حالا میام اینجا یک پایه کوتاه و 9 تا زنجیره، 2 3 4 5 6 7 8 9 و حالا دوباره دو نخ روی قلاب میام اینجا 3 تا پایه دوبل، 2 تا زنجیره و دوباره 3 تا پایه دوبل به این شکل میبافم. خب ببینید دوستان، ما در واقع 1 2 3 4 رج ما به این شکل بافتیم. حالا میخوایم رج پنجم رو ببافیم. دوباره من میام به این شکل کار رو برمیگردونم و روی پایه 2 و 3 پایه کوتاه، 1 2 3 4 تا زنجیره، دوباره دو نخ روی قلاب، 2 تا پایه دوبل دیگه هم میبافم، 2 تا زنجیره میزنم، دوباره دو نخ روی قلاب، 3 تا پایه دوبل میبافم به این شکل. دوباره باید اینجا برگم رو شروع کنم، 1 2 3 4 5 دوباره میام یه نخ روی قلاب، میام دونه دونه در میارم بیرون از 4 تا و حالا میبافم. حالا دوباره نخ روی قلاب میگیرم، پس برگ رو میبافم. خب ببینید عزیزان، من برگ رو بافتم، حالا میام اینجا یک پایه کوتاه میزنم و 9 تا زنجیره، 3 4 5 6 7 8 9 و دوباره میام این قسمت. حتما هم برگتون رو صاف بکنید که پیچ نداشته باشه. دوباره میام این قسمت، ما بین این دوتا و یک پایه کوتاه. همینجا دوباره شروع میکنم به بافت برگم، 1 2 3 4 5 2 4 5 دوباره میام نخ میگیرم و میبافم، پس دوباره اینجا رو هم میبافم. خب من برگم رو دوباره بافتم، صافش میکنم، میام اینجا روی 9 تا زنجیره یک پایه کوتاه و دوباره 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 دوباره دو نخ روی قلاب، میام این قسمت 1 2 دوباره 3 تا پایه دو به این شکل میبافم، دوباره 2 تا زنجیره و پایه دو به اندازه 3 تا.
این شکل. این هم از رج 5. دوباره در رج 6 میام این قسمت پای کوتاه روی 2 و 3، 1 2 3 4، دوباره دو نخ روی قلاب، دوباره پایه دوبل، دو تا زنجیره، 3 تا پایه دوبل و دوباره باید برگمون رو اجرا بکنیم. 1 2 3 4 5، دوباره به همین شکل ادامه میدم، برگم رو میبافم، برمیگردم. خب برگ رو بافتم، حالا میرسم به این قسمت 9 تا زنجیره، یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 تا زنجیره میزنم. دوباره میام این قسمت، میام اینجا بالا سر این دوتا یک پایه کوتاه میزنم و دوباره برگم رو ادامه میدم. پس دوباره این برگ رو اینجا ادامه میدم، باز برمیگردم بهتون نشون میدم. خب ببینید من دوباره برگ رو بافتم، میرسم این قسمت منظمش میکنم، میام اینجا و دوباره یک پایه کوتاه میبافم، دوباره 9 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دوباره میام این قسمت برگ، میام اینجا دوباره یک پایه کوتاه باید ببافم، دوباره برگم رو باید اجرا بکنم، برگ رو اجرا میکنم، دوباره برمیگردم. ببینید کار به این حالت. خب به انتهای کار رسیدم، ببینید اینجا هم برگ رو زدم و حالا میام اینجا پایه 3 تا پایه دوبلم رو میبافم، دو تا زنجیره و دوباره 2 تا پایه 3 تا پایه دوبله بعدی. ببینید کار به این شکل در میاد. حالا از این به بعد رج 3 و تا 6 هی تکرار میشه ولی فقط حواستون باشه که برگامون گسترش پیدا میکنه، بیشتر میشه تعدادش. اینجا الان یه دونه بود، حالا الان اینجا ما 3 تا برگ چیز کردیم، توی رج قبلی هم 2 تا بود. به همین ترتیب تا جایی که بخواین این رو بازش میکنید و میبافید. من حالا تمام میکنم، پس رج 3 تا 6 هی تکرار میشه. خب ببینید تکراری که بهتون گفتم، یعنی برای رج 7 دوباره 3 تا پایه بلند دوبل، 2 تا زنجیره، 3 تا پایه دوبل، 9 تا زنجیره، اومدم بالا سر این قسمت پایه کوتاه برگم رو اجرا کردم. یعنی بعد حالا میام این قسمت روی فضای 9 زنجیره، یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. پس در رج 7 که گفتم مشابه رج 3، یعنی به این شکل عمل میکنم. دوباره یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5، دوباره میام برگ رو اجرا میکنم. خب ببینید دوستان بافت رو انجام دادم، دوباره میام این قسمت، یک پایه کوتاه، دوباره 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دوباره میام اینجا پایه کوتاه، دوباره 5 تا زنجیره، برگم رو اجرا میکنم مثل همین قسمت. من دارم دوباره تکرار میکنم که کامل براتون جا بیفته تا بتونید هر چقدر خواستید کارتون رو ادامه بدید. پس دوباره من اینجا بافت برگ رو ادامه میدم.
خب دوباره بعد این بافت میام حالا اینجا دو دور نخ، میام این قسمت و 3 تا پایه دوب، 1 2 زنجیره و دوباره 3 تا پایه دوب، دوباره کار رو برمیگردونم برای رج 8 میشه مثل رج 4. دوباره من این پایه های دوب رو میبافم، میام اینجا و باز بهتون نشون میدم که باید باز به چه صورت عمل بکنید. این باف دوباره تکرار میشه. ببینید عزیزان، دوباره 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دوباره میام این قسمت وسط پایه کوتاه، دوباره برگم رو اجرا میکنم و دوباره بهتون نشون میدم و این قسمت رو تا ته بهتون میگم که باید به چه شکلی ببافید. خب من برگ رو ادامه دادم، دوباره میرسم به این قسمت 9 تا زنجیره، میام یک پایه کوتاه و دوباره 1 2 3 4 5 6 7 8 9. میام دوباره وسط این دوتا برگ یک پایه کوتاه و دوباره 5 تا زنجیره و برگم رو اجرا میکنم. من تا ته باز همین کار رو ادامه میدم و باز بهتون نشون میدم. پس رج 8 ما میشه رج 4. خب ببینید من ادامه دادم، اینجا برگ آخرم، میام اینجا پایه کوتاه رو میزنم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دوباره دو دور نخ روی قلاب و بافت پایه های دوبلم رو انجام میدم. خب در رج 9 که رج 5 رو باید در نظر بگیریم، ببینید الان اینجا دوباره باید برگم رو اجرا کنم، 1 2 3 4 5. بعد از بافت پایه 3 تا پایه بلند و زنجیره و 3 تا پایه بلند و دوباره شروع کنم به بافت برگم. پس بافت برگ رو انجام میدم و برمیگردم. خب ببینید برگ رو ادامه دادم، دوباره میرسم به این 9 تا زنجیره، میام اینجا یک پایه کوتاه میبافم و دوباره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و میام این قسمت به این شکل میگیرم، پایه کوتاه و دوباره برگم. به همین ترتیب ادامه میدم، به این شکل بافت رو ادامه میدم تا انتهای کار بهتون نشون میدم. ببینید به همین شکل داره باندانای من بزرگ میشه. خب این برگم رو هم اجرا کردم، پای کوتاهم رو روی این 9 تا زنجیره زدم. حالا 9 تا زنجیره میزنم، 3 4 5 6 7 8 9. دوباره دو دور نخ روی قلاب، میام تو این فاصله 2 زنجیره و دوباره پایم رو میبافم و ببینید کار به این شکل شد. ادامه میدم، دوباره رج حالا این بار 6 که میشه رج 10 هم رو بهتون نشون میدم و دیگه ادامه همین 3 رج هستش. خب بعد از بافت برگ میام اینجا یک پایه کوتاه، دوباره 2 3 4 5 6 7 8 و 9 و دوباره میام این قسمت بافت پایه کوتاه و دوباره برگ و به همین ترتیب ادامه میدم. انتهای کارم بهتون نشون میدم و دیگه دوباره از رج حالا بگیریم 7 تا 10 تکرار میشه. خب
این بار شد 5 تا برگ. 1 2 3 4 5. و حالا 2 دور نخ روی قلاب میام این قسمت و پایه های دوبلم رو میبافم. دوباره تکرار، در واقع دوباره از رج 7 تکرار میشه و به همین ترتیب هر چقدر که خواستید این بافت رو ادامه میدید به اون سایزی که خواستید. حتی شما میتونید به صورت اشارپ هم ازش استفاده بکنید. حالا من چون به عنوان باندانا میخوام ازش استفاده کنم، بافتم رو ادامه میدم تا بهتون بگم چند تا برگ شد و بعد ادامه کار. خب ببینید دوستان، من فرض رو بر این میذارم که باندانای من کارش تموم شده، یعنی به اون ارتفاعی که میخوام رسیده. حالا از این به بعد برای خاتمه کار من اول این قسمت رو بافتم. حالا 1 2 3 4 5 6 7 تا زنجیره میزنم. شما تو هر مرحله‌ای که بودید دوست داشتید دیگه ادامه ندید، این کار رو میکنید. یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 6 7. 7 تا زنجیره میام این قسمت، پایه کوتاه رو میبافم. دوباره 1 2 3 4 5 6 7. میام این قسمت، پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 5 6 و 7. میام این قسمت و پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 5 6 7. به همین شکل ادامه میدم. پس بافت رو ادامه میدم. خب ببینید به انتهای کار رسیدم. 7 تا زنجیره رو میزنم، میام اینجا 3 تا پایه دوبلم رو میزنم، دو تا زنجیره، دوباره 2 تا پایه دوبل و این هم سومیش. به این شکل. حالا باید بند رو شما دیگه دست خودتونه، اختیاریه که میخواین به هر میزانی که میخواین زنجیره بزنید. 1 2 3 4 5 6. منتها حواستون باشه هر تعداد زنجیره زدید این قسمت هم باید به همون تعداد زنجیره بزنید. من یه چند تا میزنم برمیگردم. خب حالا من بند رو کوچیک زدم چون فقط به صورت نمونه هستش و میخوام شما ببینید جهت آموزشه. میام حالا یک زنجیره رو رها میکنم، میام داخل بعدی شروع میکنم به زدن پایه های کوتاه داخل هر زنجیره. پس به این شکل بافت رو ادامه میدم. به این حالت میبافم. خب من زنجیره ها رو زدم، مال شما باید بیشتر باشه که میخواد بره پشت گردن گره بخوره. حالا میام اینجا یک پایه، دو پایه روی پایه های دوبل، پایه های کوتاه میزنم. میام توی این فاصله زنجیره یه پایه کوتاه. دوباره میام این قسمت، یک پایه کوتاه، دو پایه کوتاه، 3. حالا میام روی این زنجیره ها 7 تا شروع میکنم به بافت تک زنجیره، تک پایه، پایه های کوتاه داخل هر کدوم از پایه ها زنجیره ها. دوباره میام اینجا روی این پایه کوتاه یک پایه کوتاه. دوباره ادامه میدم اینجا روی زنجیره ها پایه کوتاه.
دوباره روی این قسمت پایه کوتاه. به همین ترتیب ادامه پیدا میکنم. خب ببینید من بافت رو ادامه دادم، میرسم به این قسمت، یک پایه کوتاه روی هر کدوم میزنم. به این قسمت هم یک پایه کوتاه. به این شکل. حالا باز به همین اندازه که اینجا پایه زنجیره زدم اینجا هم میزنم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ادامه میدم. دوباره اینجا یه دونه رها، شروع میکنم به بافت پایه های کوتاه روی هر کدوم از زنجیره ها. ادامه میدم. خب پایه های کوتاه رو زدم، میام دیگه به این قسمت، بستم رو میزنم، یه تک زنجیره و نخ کات میشه و کار به این شکل و زیبایی انجام میشه. شما حتی میتونید این کار رو به صورت اشارپ ازش استفاده بکنید. دیگه این 2 تا بند رو ندید و این رو همینطور ادامه بدید. امیدوارم این آموزش رو دوست داشته باشید. تا آموزش دیگه، خدا نگهدار.